با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال کراش. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما اتفاقهایی که بین شما کراشتون رخ خواهد داد در آینده نزدیک چه خواهد بود. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم با اینکه کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. میگه آزاد شدن ذهن. بله، ایشون به شما میخواد یک پیشنهادی بده و اون مسائلی که روند خودش رو داشت، اون مسائلی که همینطوری توی روند خودش بود و قرار بود که توش یک اتفاقهایی بیفته، میگه آزاد شدن از اون شرایط، راحت شدن از اون شرایط، یعنی که این فرد میخواد خودش رو از این بلا تکلیفی نجات بده و اینکه بله یک جایی برسونه این رابطه رو، میخواد به این رابطه یه سر و سامونی بده، در واقع این رابطه رو شکل بده و خودش رو از این سختی ها، از این بین زمین آسمون بودن، اصلا از این حالت خوشش نمیاد که نمیدونه جایگاهش تو این رابطه چه هست و آیا شما اصلا میخواینش نمیخواینش. از این شرایط اصلا خوشش نمیاد و میخواد یک سر و سامونی بده به افکارش. در واقع خیلی چون براش مهم هست آرامشش رو این فکر گرفته، چون از طرف دیگه فکر میکنه هستن آدمایی که بخوان دشمنی کنن، آدمایی که یا حالا بخوان با شما صحبت کنن، شما رو منصرف کنن، یا آدمهایی که میتونه تعهدی نسبت به فردی خودش داشته باشه شما داشته باشه. فکر میکنه هستن کسانی که بخوان مخالفت کنن و همین مسئله خیلی ذهنش رو اذیت داره میکنه. میگه که کریجی و یا یوکدیجی، یعنی که نیست کننده و یا شکننده رفتارهای. بنابراین این کریجی و یا یوکدیجی یه چیزی که نیست کنه، نابود کنه، از بین ببره و یک حالت شکننده به وجود بیاد، دل شما بشکنه یا دل خودش بشکنه و که تو نیت به معنای نیت بد داشتن. پیش خودش فکر میکنه هستن کسایی که نیت بدی دارن و یک جنگ سرد رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی که یک جنگی که حالا یک درگیری اختلافی که بخواد شما رو نسبت به هم سرد کنه. بنابراین دیگه چون اینجا میدان جنگی نیست که بگیم که حالا با یک ابزاری میخوان، این به معنای این میاد که سرد بخوان بکنن، رابطه رو بخوان خراب کنن. ولی عزیز دلم، بنابراین چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه، این فرد میگه که من بلا تکلیفم که هیچی، این مسائلم ممکنه پیش بیاد، میخوام جلوی اینها رو بگیرم. کراش شما میگه و چیزی که کائنات داره از زبان کراشتون میگه این هستش. بنابراین اون مسائلی که میخواد پیش بیاد، یکیش همین پیشنهادی که میخواد بده و حسادتش رو داره نشون میده. میگه خیلی حسادت میکنم، خیلی اذیت میشه، بلا تکلیفه، میگه نکنه دشمنی کنن، خراب کنن، هنوز شروع نشده، نکنه رابطه رو بخوام شروع کنم کسایی بخوام ما رو سرد کنن یا ته دل اونو خالی کنن و از این حرفا در واقع ته دل شما رو خالی کنن. از این حرفا از یه طرف دیگه هم حسادتش رو داره نشون میده. میگه ترس از دست دادن و اینکه یک آدمی که خودخواهانه یه چیزی رو برای خودش میخواد، یک کسی رو برای خودش میخواد و نگران هستش که نکنه اون خواستش رو از دستش بگیرن یا نذارن به خواستش برسه و شبهه رو داره، شک و شبهه رو داره بهش اشاره میکنه. نکنه حالا نگاه این فرد، دیدگاه این فرد از زوایای مختلف، حسادتش، اینکه شما با دیگران هم حتی صحبت میکنه، حتی با هم نوع خودتون ممکنه این فرد حسادت بکنه، اینکه شما با آدمای دیگه وقت میگذرونین
ممکنه حسادت بکنه. اینکه حالا شما به یه نفر سلام بدی توی ذهنش هزار تا شیطون بره که نکنه منظوری بوده، نکنه اینو دوست داره، نکنه به نگاه های شما، به رفتار شما. بله ممکن هستش، حتی اگر تو صفحات مجازی بشه، بری ببینی شما کیا رو لایک کردی، کیا رو شما فالو کردی، کیا شما رو فالو کردن. همه اینها میتونه برای این فرد مهم باشه. میگه آدمی هستش که حسادت میکنه، اهل رقابت کردن و یا بله. و حالا اینجا که به ترسهاش اشاره میکنه، اهل رقابت کردن، اینکه بخواد یه چیزی رو به سختی نگه داره و اون شرایط رو یا اون فرد رو از دست نده، این اخلاق ها رو هم داره. و میگه این حالت روحیشه، یعنی که این رفتاری که ازش دارید شما میشنوید، میگه جزء رفتار این فرد هستش نسبت به همه چیزایی که داره، همقدر حساس میتونه باشه. بنابراین داره در مورد کاراکتر این فرد صحبت میکنه. ولی دور بودن و اینکه حالا اگر یه موقعی شما نخوای قبولش کنی و این مسائل یا فاصله‌ای که بینتون هست، این فاصله رو حالا به هر شکلی که هست از بین ببره، میخواد این کار رو بکنه، میخواد اون فاصله رو برداره و اون مسافت رو، بله اون مسافتی که بینتون وجود داره رو از بین میخواد ببره. بنابراین این فرد رو طوری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، این فرد فردی هستش که چه کارهایی میخواد بکنه، چه اتفاقایی میخواد بیفته، اون فاصله رو میخواد برداره. حسادت میکنه، میخواد خودش از این حالت حسادت و این اذیت شدن خارج بکنه. جوابی که از شما دریافت کنه، در کنار شما بودن، احساس میکنه که میتونه خیلی مسائل رو حل کنه. یه شک و شبهه هایی توی ذهنش میاد، اونا رو میخواد از بین ببره. و اینکه اگر هستن کسایی که بخوان بینتون فاصله بندازن، سردتون کنن، اون حالت رو از بین بخواد ببره. و اینکه بین زمین و آسمون بودن، این رابطه شکل نگرفته هنوز و اینها همه ذهن این فرد رو درگیر کرده. چیکار میخواد برای این رابطه بکنه؟ میخواد که به سمت شما حرکت کنه. بله همه اینها داره میگه که میخواد به سمت شما حرکت کنه و خودش رو از این بیچارگی، چاره‌سیزلیک، از این حالتی که خیلی هم بعدش میاد و توش گرفتار هستش، خودش رو میخواد از این حالت رها کنه و راحت بشه. بله و امیدش رو میگه که ممکنه این حرکتی که میکنه، پیش خودش فکر میکنه ممکنه این حرکتی که میکنم امیدم رو تموم کنه، همه چیز رو هیچ و پوچ کنه، ممکنه همه چیزم رو هیچ و پوچ کنه. و اینکه و بله میگه که شاید یه اتفاقی بیفته، یه جوابی بشنوم که اصلا هیچ راهی دیگه برای من باقی نمونه. مثل آدمی که توی گودالی میفته، یا توی یه چاه میفته که مثلا دیگه فکر میکنه امیدش ناامید شده، اون حالت میگه ممکنه برای من به دست بیاد. بنابراین این فرد به خیلی چیزها فکر میکنه، نکاتی هم که فکر میکنه خیلی منفیه، چیزایی که فکر میکنه. یه موقع دیده دادم میخواد به یه چیزی فکر کنه، احتمالات منفیش خب بیشتر به ذهنش میاد تا احتمالات مثبت و این خب میشه گفت تقریبا طبیعی هستش و این فرد هم اونطوری فکر میکنه. ولی احساس میکنه که شما قابل اعتماد هستید، میتونه به شما تکیه کنه. حالا نه اینکه حالا بگیم که این فرد شما رو پیدا کرده به تکیه کنه فقط، نه، منظور این هست که میتونه به شما اعتماد کنه، خودش قابل اعتماد هستش و احساس میکنه که میشه به شما هم اعتماد کرد.
بله، و میگه که از اون شلوغی ها به هم ریختگی ها و درگیری های ذهنی میتونه به شما پناه بیاره. کارماشین یعنی خب قاطی پاتی های زندگی، مشکلات اه، فکری که داره، احساس میکنه که با شما میتونه یه سر و سامونی به خودش بده و از دست اون فکرای منفی، مسائل، ناراحتی هام نجات پیدا کنه، چیزی که حس میکنه این فرد. ولی کارارسızlık و مسئله‌ای که بهش داره اشاره میکنه انگار که بلا تصمیم بودن. فکر میکنه این بلا تصمیم بودن داره بهش فشار میاره، تحت فشار قرارش داده این شرایط و دوگانگی براش به وجود میاره. افکار منفی، افکار مثبت، افکار منفی، افکار مثبت، و فکر میکنه که اینطوری روحش هم در عذاب هست، در آزار هست، هیچ حس خوبی نداره. و اگر یه احساس قشنگی داره، این حسه که همش میره و میاد برو بیاهای ذهنیش حال دلش رو خراب کردن و نمیذارن که از اون حس قشنگی که نسبت به شما داره لذت ببره. بله، و به سمت راحتی پریدن، رفتن به سمت راحتی. احساس میکنه که اگر پیشنهادش هم بده خیلی میتونه راحت باشه، به آرامش برسه. میگه کشش های احساسی که دنگسیز، یعنی متعادل نیستن، هیچ بالانسی ندارن، فکرهای مختلفی که هیچ بالانسی ندارن و تا ناکجا آباد میبرن این فرد رو. همونطوری که به اوج میبرن، به عرش میبرن، به فرش میزننش. و بین این افکار مثبت و منفی و رویا پردازی های مثبت و منفی که داره، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه، خیلی این فرد اذیت داره میشه در واقع. ولی میگه یه سری موضوعهایی در زندگیش، حالا یا یک موضوع بسیار مهمی در ذهنش خیلی روشن شده و از وقتی این در ذهنش روشن شده، بله، میگه وقتی که این در ذهنش روشن شده، امیدوار بودن این فرد رو نشون میده و پیش خودش فکر میکنه اما اگر بشه خیلی اتفاقهای قشنگ برای من میفته و من راحت میشم از شرایط فعلی. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید، موانع رو داره بهشون اشاره میکنه. خیلی این موانعی که وجود داره، ببینید یک دریای اقیانوس متلاطم، دریای متلاطم بهتر بگیم، در اینجا وجود داره و میگه که اون مشکلات یک زمانی داره که اون زمانش تموم بشه، اون مشکلات هم تموم میشه، مشکلاتی که خودش داره و اون کابوسی که در زندگیش وجود داره میگه اون کابوس هم مثبت میشه و از این فشارهای منفی راحت میشه و اون مسائلی که میگه دلم رو خیلی سخیجی به معنای تحت فشار گذاشتن، دلگیر کننده، دل شکننده، ناراحت کننده، میگه اون شرایط هم میدونم که از بین خواهد رفت. اتفاقایی که برای شما میفته شروعش رو با این میگه. حالا بریم جلوتر ببینیم اون اتفاقایی که بین شما دو نفر میفته چی میتونه باشه. ولی میگه وگرنه اگر نتونه پیشنهادشو بده مجبور میشه همش بشینه و به گذشته فکر کنه و به اینکه حالا شما رو دیده، چجوری با شما آشنا شده، به اینکه میتونست یه رابطه خوبی بشه، فرصت رو از دست داده و مسائلی از این قبیل.
ولی میگه به یه چیزهایی، به یه مسائلی که روبروی اونها وایستاده و یه خواسته هایی که داره، برای رسیدن به اون خواسته ها با اراده برخورد کردن، زنجیر رو پاره کردن، با اراده برخورد کردن و از این امروز و فردا کردن میخواد خودش رو رها کنه. میگه زمانش رسیده که زمان کازاما موفقیت رسیده و اون زمانی رو که هی کش داده فکر میکنه دیگه یه جایی رسیده که باید کوتاه بیاد، یعنی که اینقدر کش دادم میگه کافی هستش دیگه، بیشتر از این نیاز نیست و یک سری حقایق رو دیده و بله، مثل اون تصویری که در آب میبینه، تصویر خودش رو داره در آب میبینه. یه موقع هست انسان به یه جایی میرسه میگه تو بدون اون نمیتونی زندگی کنی، باید بری و بالاخره پیشنهادتو بده. تشکیل خانواده هم یکی از مسائلی هست که داره فکر میکنه. اتفاقایی که بین او و شما رخ میده، یه کارت برای او و یه کارت برای شما میخوایم بکشیم، یعنی از کائنات بگیریم در واقع. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست هم اکنون و در همین لحظه بر شما ز دلم آشکار کنه. اتفاقای بین او و شما. بله، اون با شما میخواد برقصه ز دل من با شما میخواد برقصه. شما هم حس نسبت به او احساس میکنه که رد پای او در قلب شما باقی مونده، یه چیزی نیست که شما به این راحتی ها بتونید فراموش کنید. اون فکر میکنه که یک رابطه خب سختی میتونه باشه، به دست آوردن شما خیلی میتونه سخت باشه از نگاه او و شما فکر میکنی یک سری ابهامات وجود داره، یه سری تاریکی ها، نقطه های تاریک که دوست داری برای اونها جواب داشته باشی. میتونه در خصوص تعهد باشه شما به کسی به او، یا در خصوص مسائلی که شما از اونها بیخبر هستید میتونه باشه. یه چیزایی که فکر میکنی پیش خودت که باید برای اونها جواب پیدا کنی. در خصوص تنها بودنش او فکر میکنه، اینکه از تنهایی میخواد در بیاد، حرکت هایی که انجام میشه خودش رو از تنهایی در میاره با شما و گیریشیم. بله، شما داریم میگه یک شروعی رو ما با هم داریم. خودش هم میگه من از این تنهایی در میام. اون اتفاقهایی که بین شما میفته یکم فیلم بازی کردن رو داره در خصوص این فرد نشون میده، ولی شما رو نشون میده که خیلی پخته، خیلی معجون رو داره نشون میده، پخته بودن رو. یعنی که شما خیلی با تجربه با رفتار اون، بازی های او کنار خواهی اومد و خیلی خوب متوجه اون مسائل خواهی شد و از پس اون بازی هاش برمیاد. نشون دهنده سیب زرد رو نشون میده، میوه ممنوعه، یه رابطه ممنوعی و یا خدای نکرده از نظر روحی و جسمی بیمار بودن این فرد رو نشون میده و دریافت مسیج رو داره در خصوص این فرد نشون میده برای شما و برای او اینکه دو نفر که با هم واقعا میتونن کنار بیان، یعنی که چه اتفاقاتی بین شما میفته یک تفاهم رو داره نشون میده. عشقی مثل عشق پریان رو داره بهش اشاره میکنه، یک شروع بسیار زیبا و عاشقانه با عشق پریان. یعنی که خب از نگاه شما در نهایت میگه این یه عشق بسیار متفاوت هست، یعنی در زمینه عشق اون چیزی که میخوایی رو شما، اون حسی که میخوایی رو تجربه میکنی و خواهی داشت اون حس رو. بله، خب زخمهای گذشتهش رو این فرد میخواد ترمیم کنه تو رابطه با شما و شما احساس میکنید وارد یک رابطه رویایی شدید، یک رابطه خاص و او انتظاراتش توی این رابطه یه خورده براش سخت از انتظاراتش، یعنی اون ریموت رو میخواد، سر ریموت بینتون دعواست. عزیزه داره من، شما این ریموت رو به این فرد نمیدی، قربونت برم، میای اونجا کامنت میذاری من ریموت رو میدم هوا جون دستش. اینجا این فرد خودش داره میگه
میگه این ریموت بده نیست، این وعده وعید داره به من میده. درسته؟ خدایی اینطوری؟ کامنت کن عزیز دلم. اگه دلت نمیاد اون ریموتو بدی، اونجا ننویس من ریموتو میدم بهش. این بنده خدا این رابطه وقتی شکل بگیره، اعترافاتش، حرفاش چیه، چه اتفاقاتی تو این رابطه بین این فرد و شما میخواد بیفته، میگه ریموتو به من نمیده، انتظارات منو برآورده نمیکنه، یا خیلی سخت با قطره چکون به این مادر مرده شما میخوای عشق بدی، بعد میای توی کامنت بریز و به پاش احساسی. آره دیگه اینجوریه دیگه، چیزی که اینجوریه. به خدا صدام هم گرفته، آلرژیم. آره بعد این بنده خدا داره اینجا چی میگه الان؟ میگه که این ریموتو به من نمیده، انتظارات من رو خیلی به سختی برآورده میکنه. شما چی میگی؟ شما میگی که من ذهنم درگیرشه و از ذهنم بیرون نمیره. اونم میگه که یه بار سنگینی روی دوش من هست، مسئولیتایی هم در کنار این رابطه دارم میگه، و در اینجا عدالت رو داره بهش اشاره میکنه. بله شما میگی این عشقی که عشق پریانه و این شروع زیبا حق من بود یه همچین رابطه خوبی داشته باشم، و او هر موقع به شما فکر میکنه یا در کنار شما هستش، فکر میکنه تمام مشکلاتش پایان پیدا کرده و رو به نور و روشنایی و صمیمیت و گرما هستش. آره عزیز دل من، کامنت میذاری حواست باشه. شما اگر ریموت بده نیستی بگو من ریموت بده نیستم، حوا جان همینجوری یه چیزی گفتم برای رفع کتی، به شوخی یه چیزی گفتم بگو. آره دوستت دارم عزیز دلم. چه تا این اصلا لایک سابسکرایب نکردی؟ لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. در نور باشی و شب و روز بر شما عزیز دلم بخیر و خوشی باشه. آمین.